ای که در بلژیک یک قانون چی که هست، دخترها را در مدرسه در سطوح بالا نمیله حجاب کنه، ام. یعنی حجاب داشته باشه. ما درست. در فکر ما آمده که تصمیم گرفتم که اگر خواست خدا باشد خدا کمک میکنه مهاجرت کنم. آیا نظر درباره دی کار چی از این کشور؟ نه در کشورهای اسلامی که مهاجرت نمیشه، خدایش نامش اسلامیه ولی شرایط چندان درست نیه. دمی کشورهای حوزه اروپا یا که در آمریکا به یک برادر در مورد آمریکایی مگر اون طرف ها برم. در نظر شما چیه؟ بهترین کار، بهترین کار، بهترین سنت پیغمبر صلی الله علیه و سلم که کسی اگر در یک جایی راست نتوانست بر دین خود عمل کنه، ملک خدا وسیع، ملک خدا بزرگه. از اون شهر برید شهر دیگر، ان شاء الله خداوند متعال اجر عظیمی به شما عطا میکنه ان شاء الله. انشالله. دست شما در کم در استرس بودم که آیا که مهاجرت کنیم. در نظر شما مهاجرت کنیم یک حالا شرایط زندگی هر کشور فرق داره، اولویت همین حجاب در نظر بگیریم در نظر درسته دیگه ها؟ بله بله ان شاء الله خداوند متعال برای شما درست میکنه. شما به خاطر خدا قدم برداری، خداوند متعال ان شاء الله کارا رو درست میکنه و خدا به شما اجر عظیم میده ان شاء الله.